رشیدا آرشی ما بده بدون رشیدا بیا تشویق کنم جوجلیان بپرانه دوش باشی بکو دوش داره Masa pavanda. پرانه Terbalik rumah. ببینیم سال میشه اصلا قشنگ باید میسید چه شکر است یه دامه هست تجريبي هتموني اه هلا رنتي بابا ما جيت اعلم تجريبي نجري هلا برمت خبري بمارستان اه خميسين بابا يا اخي بانش عفوا ليش خميسين بيشو تا مو بانا اليوم ماشي نبي سفرة بآخر من بخيرين خو وبني معه وفي طمي ولا بنو باي بوله اسكتوا
گشت بردی؟ چی گشت؟ تمام چی سال؟ Alpa ilo moli dali. Ilo. لباس روش کن با گوله خوش بگیر دقیق خواهم باقوی؟ یاد نکنم استری میگوی؟ باش شما عادی Box. سفته؟ Ja. کشت
itu larangnya siapa? Aku perkawinan belum lagi. Macam dia ada itu. Lagi sih. Tadi? Nej, men jag kommer upp. Jag måste gå sådär 20 år besked. Ja, vad är det? Nästa. Pak. Oh tu. Apa lekor?
بیمارستان معاینه سوال کنی تصدیق من روشک شاده برو نوزی آشتان بیشتر خوب یارو آوا چند سواد خوب یا ایرو شباشی خشر بوزی نه ایگو شمس آباد خوبی یا ایرو شهر فهمیدم شهر اون بیابونه هیچ که نیده آقا نگاه بارونی حال شیدم آقا خواب بارون دی بارونیا عالی خیلی بوسه چند سابو؟ خیلی خیلی میشه چند سابو نیازه؟ لاغه رو میبینه؟ روزک نزیده چیه؟ میشه تا بودیم با مامانی صحبت کنی او ایماندنی ترین به سیمبولو بیمارستان مامانی بابا داداش نیرش بیار مسترا الو سلام حالا من بیمارستون بیو سرا باش میده بیمارستون دیواری بیمارستون واسه
چطوره؟ بهتر باشه Ben fazla akılıydı. Sen fazla annem var. باید سال بزن دار شو Fazla değil. Bu hoş diyor. Bizi gördü. Hoş bu arada ne yapıyorsun? با نه اگه یه سال بزن جلوی میکیلشون که نرانه واریم بگم چه؟ Merhaba. داری بلیوش که بعضی وقتا فقط بیان سال Zeytin tabağı ama o bir şey ne yapıyor? Ben her تیسه bir اون biz چشم var. رو فرس Ben şimdi Sen ne içmiyorsun? Zeytin. نمیدونم دیگه اگر با رضایت خطی بریش بازش که اتفاق سی شفته پایی دیدم هم گفتم تو بینی ما که ترمان سم کردیم تره چند رو هم سم کردیم تا بینید آرشی تو خوبی؟ از هیچی نگاه چطوری هم بینی؟ ها؟ Zeytin. ما ترسسی؟ بچه؟ داریم داریم دیت ما با؟ قرار بدونم Yaşıyoruz. Semi dozar. Her şey bir şey. Bazen bir şey ünite bakıyorsun. منتظر خوبی اومد بار منه گفتی نه معلومه چیه خیلی یاد جاهنم نمیدونم اومد بار اون من مرز نه تو ایشون باز اومد تا تو زمین ماشی هم مدت توییه آخه تو خوب اومد کششتم خود تو میبینی که الان شما جون که اون مزرعه مثل اتاقی که ما مال کشت ما مزنوس الان کی تماریان هم بگه برو تا الان جون شازه رزه هر خان ازیاد تو کنه ازیاد کنه تنها هدف شاید که شما فراد مثلا اوشو پیش ما که پنج جور بکنه یا آخه مزید شاید به قصد کش نرد قصد کش همون روز عرب شو به دست همیشه چی نبینید اون مزرعه رو فقط
شرط چیزی میشارم به چیز روشش هر جا شرط خواستش قبالای ماشین فروشی میزنه ها ما کنه تو خدا میدونی ما تنها فقط همین مزرعه اگه بدا بفروشی ماشین هم می‌نیستش وقتی الان بودیش بودی سالی زاد چی بودی میکنه؟ رفتی آسایش کردن بیا برچی میبرم دست آسایی میایی باز 100 سال جانه ماله خاطر کنیستی رو بیا بود اینه جای پیشرفت اینه جای هیچی باشه بودی کن آمد تلف کنی حتی بجاز من یه به این خرایش ماشین هم می‌نیسته آچه که مزید الان داخل بیمارستان تازه بیمارستان چرا خیلی مزید آسان جو کنم اون خطر واسه اون بیا بود من جونت کور الان چه اتفاقی میشه؟ من اوش آقا ماشین به دزدی مطالب بود تموم شد سال دو شد اوه چی شد ماشین؟ این نابود شد من کنه اما در این صاحب برگمی تا پیش حساب ماشین درست دوی خود یه پادمی بیمارستان این من او اینو تو زندگی بود اصلا بوده تا عبر نه هیچی رو بیه دقیقه هم این راست شده دقیقا میگم بگه سی رو سی جو لیتر هم سیدیگر مکو درده بابر بیمارستان بعضی ما خوب پیدا لیتر بخوش دست و مزرعه بندی شما میخوان یه سال بخور صافی خسته بود کار مزرعه نراشته هر جا دست را خوری بود کار مزرعه من مزرعه رو دیگر خواب نکرد یه سیر بود دوست های مزرعه دید پلان هم بسید پلان کار چیزی من خواب کار نشد من خواب کردن رو تنها شمال چی شد؟ بخیر بخوره تجنیات چه بود؟ ها پابرا سکن پابرا مردمی تجنیات چه یه بود؟ دویرت برام شهری من درده بودم و بیاو بیاوون بی آساد یه شهر می آساد داره من بیاوون همین یاد باید سختی یه بارم کشیدن اون کارگه پروش‌هایی چیزی بود فقط شاید همون نونو فقط یه باید این چیه سری تو دیده بار به روزای چمینی بود که اومد چی گفتی چمین چه فیه داره؟ در جای ری و خویره بعد کو بخورم ساعت 2 3 شو برسین یا همون 2 3 شد خدای دین سه ساعت بیار یه شو یا شو نیا فهمی باشونو هر شو بیار سه روز بخور یا خسته تو علی گفت تو نمیدونم اجازه میدونم هذا نام لك به نام کنه به نام ثبت کنید ماشین هم همون وام مزرعه چه خبره وام پاس گرفت وام خوش
سخت زنگ آقایی عبادت تموم شد. هم لاغر. برو بهش بگو واسطه. برایش گاش کنی نه؟ سرش کنم. وقتی های کاری چه کنیم میدونم مزاره. دور معمول بکشیم با نمیدونم مزاره. برم. بیاید وقتی و نامم نمیدونم. مارشو می‌نوی داخل شده. امضای من لازم آقای با. امضای من لازم. تا وقتی میام امضای کنم اون سند نزنه و نام کسیش که خود شد. من بس سب داره من میام. بیرم او رو همه شرایط بود با می من مثل این میزد تو خود ساعت بی همین گردان هیچ وقت نیست ولی افنو چون ایدونم اونو فقط این مزرعه برنج داره پری فاز پرنجه تو رو پرورش بری دوره سی خود رو میکن دریا رو همه چیزی کوه بالای سرت برش نیمه یوری حالا چه کنی چشمته تقاضا چه غم مشهر چه داره خب مشهر چه داره مثلا همین آلودگی هوا و ایتی له فقط امنیت هیچی که دا ترکیب روشن ترکیب روشن من نیلون مزرعه چطوری؟ مال منه نتیجه تلاشت هم تلاشت نام که داری دست آدم هم مزرعه وقتی اون مزرعه نه آسایی داره نه امنیت داره نه اطلاع برو آسایی تو قبلا داشت میشوست الان نیست قبل پیش که نبید چون گلا چیه؟ الان هم شاید فقط داخل چند روز چند روزی یه ماه خورده ایده 3 ماه بی یه شویان سه شویان سه شویان یه شویان سلامتی و سری بریم سلامتی سلامتی در روانی ماما توی چیته؟ برای خود ماشین برای آپچوی بچه خیلی چیزی دم آفتم برای خود ماشین برای بیمارستان بادیوی این معزنه بفروشیم ده معزنه ده بفروشیم بادیوی بازی برم سوار
بارون میزنه بابا بارون میزنه
Ali, bunu herkes seviyor. Makan dia, cuma. Kalau tadi kita tahu dulu. Mana tu? Ini cuma. Hmm? Ini cuma. Mama, why do you say no? Abi. Di sini. Bagaj. Ni. Tahu habis nak nasi semua. Biraz daha göster. Telefone. Güzel. Aí tá na área de solos. Tá na área de solos. Ah. Aqui, tá aqui. Okay. That's nice.
chat to them. I know she's up so. Masarap. Ang gawin niya sa Josh. Thank you.